درود دوست عزیز، من دیبا نوروزنژاد هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدی. این ویدیو متعلق به قسمت 6 سریال بامباشکابیری یا نیمه تاریک من هستش. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. وقتی دوان داره اکرمو خفه میکنه، لیلا سر میرسه و دوانم دستشو میکشه و لیلا میگه کمکم کن که ببریمش بیمارستان. دوان کمک میکنه و سوار ماشینش میکنن و میبرنش. از اون ورم مافیاها سر میرسن و میبینن که لیلا پدرش رو نجات داده. لیلا به خانواده‌اش خبر میده که پدرش رو پیدا کرده. نوکت عصبانی میشه که چرا کنعان تلفنش رو جواب نمیده. لیلا و دوان اکرم رو میرسونن بیمارستان و لیلا شروع میکنه به گریه کردن و دوانم جواب تلفن مراد رو میده و میگه من بیمارستانم و پدر لیلا حالش بد شده و آوردیمش اینجا. لیلا شروع میکنه به تشکر کردن و خانواده‌اش هم سر میرسن. نورای میگه چه تصادفی، آقا کنانم اینجاست باز. دوان میگه ما همسایه هستیم، چون که دیدم لیلا سر و سیمه داره میره خواستم که کمکش کنم. ادریس بهش زنگ میزنه و میره بیرون و جواب میده و میگه نتونستم بکشمش. تو مخصوصا گذاشتی فرار کنه؟ ادریس میگه آره مخصوصا گذاشتم بره، چون که اون زیاد کاره ای نیست. اون ماشین سیاها که اونجا هستن اونا آدمای اصلی هستن. اکرم فقط بازیش هست. من پلاکشون رو برداشتم. دوان میاد داخل و نورای میگه ببین اینا احتمالاً بینشون چیزی هست. دکتر میاد و میگه حالش بهتره، کمبود آب داشته و به موقع اقدام کردین وگرنه کلیه‌هاش آسیب میدید. دوان از خانواده لیلا خداحافظی میکنه و توی حیاط بیمارستان لیلا بغلش میکنه و میگه خیلی ممنون که اومدی کمکم کردی. خیلی ترسیدم کنعان. اکرم وقتی به هوش میاد میگه عصبانی رفتم بیرون و یکم مشروب خوردم و به خاطر همینم حالم بد شده بود. رفیق به لیلا زنگ میزنه و میگه شخص مورد نظر رو بازجویی کردیم و حرف نمیزنه. لیلا میگه یعنی چی که حرف نمیزنه؟ من الان میام اونجا و از پدرش خداحافظی میکنه و میره. کنعان توی ماشین بیدار میشه و میبینه که ماشین روشن مونده. خاموش میکنه و به حال خودش گریه میکنه و به مادرش زنگ میزنه و میگه اون روانشناسی که گفتی میخوام برم پیش اون. بعدم وقتی که میره سر کار مراد ازش میپرسه پدر لیلا چطوره؟ کنعان میگه پدر لیلا برای چی؟ مراد میگه پشت خط گفتی بردیش بیمارستان، چطوره؟ کنعان کشش نمیده و میگه خوبه مشکلی نیست، نگران نباش. نوکت عصبانی میاد و سر کنعان داد و بیداد میکنه که کجایی، مشخص هست اصلا سر کارت نیستی، معلوم نیست که چه غلطی داری میکنی. لیلا میره از اون مردی که بازداشتش کردن بازجویی کنه و اون مرد میگه شماها منو اشتباهی دیدی. یه چیزی بهتون بگم، شماها مثل زنبور میمونین در مقابل فیل. لیلا میگه چی میگی مردی که درست حرف بزن. مرد میگه من با شماها حرفی نمیزنم ولی بقیه با شما حرف خواهند زد. لیلا به رفیق میگه بندازینش بازداشتگاه. اکرمو آوردن خونه و وقتی که زنش باش تنها میشه ازش میپرسه جریان چی بود و اکرم میگه اونا منو دزدیده بودن. کار عروسک باز بود، همون قاتله. نجاتی زنگ میزنه و حال اکرمو میپرسه و میگه خبر بدی برات دارم. متینو دستگیر کردن. دختر لیلا هم داره ازش بازجویی میکنه. اون ما رو لو نمیده ولی این یه تاوانی خواهد داشت. رو در رو حرف میزنیم. بعد از اینکه قطع میکنه شاهینده میگه اگر لیلا بفهمه کارمون تموم میشه، میخوایم چیکار کنیم؟ اکرم میگه ببین ما نمیتونیم ازش پنهان کنیم، بالاخره میفهمه، بذار من همه چیز رو بهش بگم. همون موقع لیلا میاد خونه و وقتی وارد اتاق پدرش میشه میشنوه که شاهینده میگه دیگه همچین چیزی نشنوم. میپرسه چی بود و شاهینده میگه بابات مثل همیشه نگرانه. لیلا میگه منو پدرمو تنها بذار و میخوام باهاش حرف بزنم. بعدم از پدرش میپرسه جریان چیه؟ با عصبانیت از خونه رفتی بیرون و دوچرخه سوارم که دیدتت گفته از چیزی فرار میکردی. اکرم میزنه زیر گریه و میگه خیلی ترسیده بودم. ترسیدم اونجا بمیرم. اگر بلایی سرم اومد مامان تو برادر تو همه را به تو میسپرم. من همیشه تو رو دوست داشتم و تو یکی دونه ای من بودی. فکر کردم که دیگه نمیتونم ببینمت. لیلا میگه یه چیزی هست که برام تعریف نمی‌کنی بابا. الان تحت فشارت نمیذارم و بعداً حرف میزنیم. ادریس با توران قرار گذاشته و بهش میگه کسایی که یتیم خونه رو آتیش زدن معذب شدن و افتادن دنبالمون. تو باید اونا رو پیدا کنی. اینم پلاک ماشینشونه. وگرنه دوان دست نمیکشه ازشون. توران میگه میفهمی که من کی هستم؟ من دادستان ارشد هستم. میخوای منو وارد کثافتکاریتون بکنی؟
من و مادر کنان خواب نداریم و مادرش میخواد بفرستدش پیش روانشناس. ادریس میگه به هیچ وجه همچین کاری نکنین چون که اون وقت کار کنان تموم میشه. صاحب این شماره رو پیدا کن اگر نمیخوای جسد کنان رو بغلت بگیری. چون اونا آدمای بدی هستن و باید همدست ما بشی. انتخابت رو بکن. موقعی که لیلا داره از خونه مادرش میره، شاهینده میگه کنانم دعوت کن یه شب شام با هم دیگه بخوریم. بعد از رفتن لیلا، اکرم میگه داری چی کار میکنی؟ شام با کنعان یعنی چی؟ من از افکار تو سر در نمیارم. شاهینده میگه تو ساده لوحی؟ هر دوشون دارن دنبال پرونده میرن. باید کنار خودمون نگهشون داریم. مراد جریان صحبتاش با یاسمین رو برای کنان تعریف میکنه و یاسمینم با لیلا قرار گذاشته و همه چیزو براش تعریف میکنه و لیلا میگه بهت حسودی میشه. سطح دغدغه‌هاتو وقتی میبینم. من درگیر پدرم بودم و جریان پدرش رو براش تعریف میکنه و میگه اگر کنان کنارم نبود نمیدونم چی کار میکردم. بعد از مدت‌ها بودن یکی حالم رو خیلی خوب میکنه. ولی بودن کنار کنعان و رابطه داشتن برام سخته. یاسمین بهش پیشنهاد میده که یه شانس به کنعان بده چون که خودشم میخواد به مراد یه شانس بده. لیلا میره خونه و موزیک میذاره و به کنعان فکر میکنه. جلوی خودشو میگیره که نره پیشش و از پشت پنجره که میبینتش کنعان اشاره میکنه که بیا اینجا و لیلا هم اشاره میکنه که لباسامو عوض کنم و میام. یاسمین و مراد با همدیگه صحبت میکنن و مراد معتقده که یه مرد نمیتونه دوستی معمولی با یه زن داشته باشه. یاسمین میگه بیشتر دوستای من پسر هستن و مراد میگه اونا دارن فکر میکنن که کی باهات رابطه برقرار کنن. یاسمین راجع به احساسات صحبت میکنه و میگه ذهنیتمون با همدیگه فرق میکنه. مراد میگه پس برای چی امشب با من قرار گذاشتی؟ یاسمین میگه به خاطر اینکه همین صحبت‌ها رو با هم داشته باشیم دیگه. لیلا از کنعان تشکر میکنه که امروز پیشش بوده و جریان دعوت مادرش رو مطرح میکنه. وقتی که کنعان میخواد بهش نزدیک بشه، لیلا بلند میشه و میگه من برم. کنعان میگه این بازی‌ها تا کی میخواد تموم بشه؟ واقعا دارم اذیت میشم. من میخوام یکی رو دوست داشته باشم و اون هم دوستم داشته باشه. بهت نیاز دارم. لیلا میخواد بره که کنعان دستشو میکشه و میگه من عاشقت شدم، دلباختت شدم. مگه کوری که اینو نمیبینی؟ لیلا میگه به این اندازه کور نشدم که نبینم. کنعان پیش قدم میشه و همدیگر رو میبوسن. یاسمین به مراد میگه یه چیزی ازت میپرسم. تو توی بچگی با مادرت مشکل داشتی؟ تو رو ترک کرده رفته که انقدر زنها رو بی ارزش نگاه میکنی؟ مراد میگه خیلی دیر وقته. بهتره که بریم و گارسون رو صدا میکنه. یاسمین میفهمه که مراد ناراحت شده و میگه من سعی دارم بشناسمت. به خاطر همینم این سوالو پرسیدم. مراد میگه نه من ناراحت نشدم و یاسمین بهش توصیه میکنه که چون مشروب خوردی پیاده برو خونه. بعدش هم خودش اونجا میشینه و یه شراب قرمز سفارش میده. لیلا وقتی که میبینه میخواد رابطه جنسی بینشون شکل بگیره، کنعان رو عقب میزنه و میگه ما نمیتونیم همچین کاری بکنیم. اون وقت میگن دادستان لیلا پسر دادستان ارشد و گول زده و میخواد ترفی بگیره. من برای این شغلم زیاد جنگیدم. اصلا پدرت راجبه رابطه ما چی میگه؟ کنعان میگه لیلا چرت و پرت نگو، کی اهمیت میده؟ منم برای شغلم خیلی مبارزه کردم. به خاطر تو خانواده‌مو نمیبینم. میخوای چیکار کنم؟ شغلم و خانواده‌مو بذارم کنار؟ وقتی که من میام خونه تو اون باغچه رو نگاه میکنم ببینم چراغای خونت روشنه یا نه. لیلا عزم رفتن میکنه و کنعان میگه نرو یه لحظه وایسا. تو اصلا منو دوست داری؟ لیلا میگه مسئله این نیست. کنعان میگه بگو که دوستم داری. لیلا میگه من هر چیزی که لازم بود گفتم. کنعان منو تحت فشار نذار و میره سمت خونه خودش. به یاسمین پیام میده که میشه صبح بیای پیشم. یاسمین ناراحت توی کافه نشسته و مرادم از حرفای یاسمین ناراحت و داره قدم میزنه و کنعان کنار شومینه ناراحتی میکنه و لیلا هم از ناراحتی نمیدونه که باید چی کار کنه. صبح یاسمین میاد خونه لیلا و لیلا براش درد و دل میکنه و میگه من دوستش دارم ولی چاره‌ای جز این ندارم. نورای سر صبحی میخواد با شوهرش وارد رابطه بشه که طاهر پسش میزنه و نورای هم عصبانی میشه و قرار ملاقات طاهر و یاسمین رو به رخش میکشه. میگه از زندان اومدی بیرون و رفتی دوست دخترتو دیدی؟ وقتی که زندان بودی من برات گریه کردم. من منتظرت شدم. با هم دیگه جر و بحثشون میشه و
گوکانم به طاهر زنگ میزنه و میگه کجایی؟ داداش اسمت منتظره. طاهر میگه منتظره که منتظره، نمیمیره که، منتظر باشه الان میام. شاهینده توی دادسرا منتظر لیلا و وقتی که لیلا میاد بهش میگه اومدم ببینم برای شب میان یا نه، چون که میخوام تدارکات ببینم. دستیار لیلا هدیه ها و دعوتنامه هاش رو براش میاره و لیلا یکی از جعبه ها رو که باز میکنه میبینه توش یه فشنگه. یه نفر به تلفن روی میزش زنگ میزنه و میگه یه هدیه براتون فرستادیم. روی میزتونه. نباید تو کارهایی که بهتون مربوط نیست دخالت کنین. نوین رفته پیش دکتر سهیل و میگه نمیشه وقتی که شما دارین با کنعان صحبت میکنین منم یه گوشه بشینم؟ دکتر سهیل میگه نه، نمیتونم همچین اجازه ای رو بدم. شما تو خونه سرایداری منتظر باشین. لیلا فشنگو میبره به توران نشون میده و توران میگه باید برات بادیگارد بذاریم و لیلا قبول نمیکنه. میگه اونا دلشون میخواد که من بترسم و کنار بکشم، ولی من همچین کاری نمیکنم. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. کنعان میره پیش دکتر سهیل و راجع به احوالاتش صحبت میکنه و میگه انگار که یه خلایی درونم وجود داره، انگار که یه آدم دیگه از درونم بیرون میاد و یه کارایی میکنه که من نمیدونم. این منو خیلی میترسونه و آدم به بدترین چیزا فکر میکنه. دکتر سهیل بهش میگه این روند ممکنه که ادامه داشته باشه و ما سریع نمیتونیم درمانو شروع کنیم، چون که باید ببینیم توی بچگی چه اتفاقی افتاده. آیا شما خواب یا رویا میبینی؟ کنان میگه خواب زیاد نمیبینم، ولی چند وقت پیش یک کابوس دیدم که بچه‌ها توش آتیش گرفته بودن. دکتر سهیل ازش میخواد که خوابشو براش بنویسه و کنان موقع رفتن از دکتر میخواد که در مورد بیماریش چیزی به مادرش نگه. بعد از رفتنش دکتر سهیل نوین رو صدا میکنه و میگه وضعیت از چیزی که فکر میکنیم وخیم‌تره. به آقا تورانم خبر بدین با جفتتون یه جا صحبت کنم. متین رو آوردن دادسرا و لیلا داره باهاش صحبت میکنه که رفیق میاد و میگه اون کلاه و پوکه‌ای که براتون فرستاده بودم نیستش. لیلا شروع میکنه به داد بیداد که یعنی چی نیستش؟ به متین میگه مرتی که تو کی هستی؟ اون پوکه رو چیکار کردین؟ کی اومده برده؟ متین میگه من که بهتون گفته بودم این قضیه از قد و قواره شما بزرگتره. لیلا سرش داد میزنه که باید به هم بگی که اسمشون چیه. اسمشون رو باید به هم بگی. این مرتیکه رو از اینجا ببرین بیرون. دکتر سهیل به توران و نوین میگه فکر نمی‌کردم که اینقدر وضعیت وخیم باشه. کنان میگه گاهی شبها یادش نمیاد که چی کار میکنه. نیم ساعت یا یه ساعت مشکلی نداره، ولی نصف روز رو یادش نمیاد. امکان داره که دوان به طور کلی کنترل کنان رو به دست بگیره. شاید ماه‌ها باید توی کلینیک تحت درمان قرار بگیره. باید با آقا کنان صحبت کنین، وگرنه شاید دیگه اصلاً نتونین کنان رو ببینین. ممکنه به آدمای اطرافش آسیب بزنه، حتی به شما، و بعد اینو به یاد نیاره. توران میگه باش آقای دکتر، ما با هم فکری میکنیم ببینیم چی کار باید انجام بدیم. نوین ناراحته و میگه آخه من چطوری بهش بگم که اون فرزند خونده است. دکتر سهیل میگه اگر میخوای آقا کنان خوب بشه ضروریه که اینو بفهمه. متین رو آزاد میکنن و رفیق به لیلا زنگ میزنه و میگه همون کاری که گفتین رو انجام دادیم. فلشبک میخوره به صحبتهای توران و لیلا که تصمیم گرفته بودن متین رو آزاد کنن و تعقیمش کنن که به آدمای بالاترش برسن. لیلا با رفیق هم هماهنگ کرده بوده که رفیق بیاد و بگه پرونده ها گم شده و متین رو آزاد کنن. متین تلفن تاکسیران رو میگیره و به بالا دستیاش خبر میده که من آزاد شدم. بعدم متوجه میشه که دارن تعقیبش میکنن و پیاده میشه. یکی از مامورای پلیس پیاده میفته به دنبالش و بعدم به دوستش زنگ میزنه و میگه گمش کردم. لیلا با این مامورم هماهنگ کرده بوده که این کارو انجام بده و یه نفر دیگه به تعقیب متین بپردازه. متین سوار ماشین همدستش میشه و به بالا دستی زنگ میزنه و اونم میگه براتون تله گذاشتن، زود فرار کنی. همون موقع نیروهای پلیس میریزن و متین و همدستش رو دستگیر میکنن. طاهر و گوکانم میرن پیش داداش اسمت. داداش اسمت وقتی که از طاهر میشنوه که آدمش میخواسته سود زیادی بگیره توی پای آدمش شلیک میکنه و به طاهر و گوکان پیشنهاد همکاری میده. طاهر میگه من پیشنهاد همکاریتون رو قبول نمی کنم، ولی این $20,000 رو بگیرین و سودش رو هم با خود گوکان حساب کنین.
رفیق کمیسر مدارکی که متین و همدستش از ماشین انتشاراتی دزدیده بودن و میاره پیش لیلا و لیلا وقتی بررسی میکنه میگه ممکنه هنوز بچه‌ای باشه که زنده باشه. اسم همه بچه‌ها و خدمتکارا و پرسنل اونجا رو میخوام. بعدش هم میره دنبال کنعان که با همدیگه برن خونه پدر مادرش. کنعان میخواد کنسل کنه ولی بعد میگه نه وایسا 5 دقیقه‌ای آماده میشم. مأمور گلشن هم داره تعقیبشون میکنه و نوکت به گلشن میگه بگو هر عکسی که میتونه بگیره. کنعان وقتی وارد خونه پدر لیلا میشه از پدر لیلا احوالپرسی میکنه و میگه من شما رو قبلا جایی دیده بودم. یه مقداری توی سرش بهش فشار میاد و دوان برگشت میزنه. اکرم میگه من شما رو توی تلویزیون دیدم. سر شام یکم گپ میزنن و نورایی هم سلفی میگیره با دوان. رفیق کمیسر به لیلا پیام میده که میتونم باهاتون صحبت کنم. لیلا به بهانه نمکدون میره توی آشپزخونه و شاهینده هم دنبالش میره. بعد از اینکه لیلا با رفیق صحبت میکنه، شاهینده ازش میپرسه چیو توی اتاقت گذاشتن. لیلا میگه یه کسایی امروز تهدیدم کردن. آدمای قوی هستن. یه راههایی پیدا کردن ولی منم ادامه میدم. در واقع اون جعبه فشنگ و شاهینده وقتی که رفته بوده توی اتاق دستیار لیلا خودش اونجا گذاشته بوده که لیلا رو از کنکاش در مورد پرونده ها منصرف کنه. نوین داره پرونده های بچگی کنعان رو زیر و رو میکنه و میگه بهتره که زودتر اینا رو بدیم به دکتر سهیل و به کنعان همه چیز رو بگیم. توران میگه ما نمیدونیم که دوان چی کارا کرده. بهتره که هر کاری میخوای بکنی اول به من بگی. چون که من میترسم کنعان رو از دست بدیم. بعد از شام لیلا میره داروهای پدرش رو میاره و دوان میگه با اجازهتون من برم یه زنگ بزنم. میره توی حیاط و به ادریس زنگ میزنه و میگه خونه ابلیس هستم. ادریس میگه منو نگاه کن دیوونگی نکنی. دوان میگه به جای یه روز هر روز اونو میکشم. حالا نگاه کن. نترس عقلم سر جاشه. بعدم میره از توی ماشین خودش یه عروسک خرگوشی در میاره و میذاره توی ماشین اکرم. نورایی که شیفته کنعان بود میاد دنبالش که با خودش ببرتش و میگه من برنامه هاتون رو توی تلویزیون خیلی دوست داشتم. خیلی خوب شد که امشب اومدین اینجا. دوان میگه اگه خیلی دوست داری برنامه ها رو ببینی میتونی یه بار بیای خونم یا دفترم. نورای وقتی میاد داخل از لیلا میپرسه که تو با کنعان رابطه داری؟ لیلا میگه به تو که مربوط نمیشه اما نه نداریم. دوان میره توی دستشویی و کنعان به خودش میاد و وقتی از دستشویی میاد بیرون از لیلا میپرسه موقع شام که اتفاق بدی نیفتاد همه چیز رو به راهه؟ لیلا میگه آره همه چیز رو به راهه. از طرف مافیا به اکرم زنگ میزنن و میگن دخترتون خیلی پیگیره. امروز متین و یه نفر دیگر رو دستگیر کردن. متین چیزی نمیگه ولی اون یه نفر دیگه اگه حرفی بزنه پای شما هم در میونه و تهش به ما میرسه. اکرم حالش بد میشه و از کنعان اجازه میخواد که بره استراحت کنه. کنعان هم میگه من و لیلا هم رفع زحمت میکنیم. تو راه برگشت وقتی لیلا ناراحتی کنعان رو میبینه بهش پیشنهاد میده که برن لب دریا. اونجا لیلا راجع به احساساتش نسبت به کنعان صحبت میکنه و ابراز عشق میکنه و لبهای کنعان رو میبوسه. عکاسی هم که دنبالشون بوده اون لحظه رو ثبت میکنه. لیلا به کنعان میگه از اینجا مسیر رو تنها برو کیفش رو بر میداره و میره. گلشن تمام عکس‌ها رو برای نوکت میاره و نوکت وقتی که عکس بوسه کنعان و لیلا رو میبینه اشک توی چشماش جمع میشه و عکس رو برای خودش میفرسته و به گلشن میگه کسی نباید از نسخه این عکس‌ها داشته باشه. بعدم خودش رو جمع و جور میکنه و سعی میکنه یه تیتر خبر براشون بسازه. ادریس زنگ میزنه به توران که پیگیری کنه شماره ماشین رو پیدا کرد یا نه. توران عصبانی میشه و میگه من توی عمرم هیچ وقت کار خلاف نکردم. الان اگه پسرم من باشه این کارو نمیکنم. به زودی همه چیز آشکار میشه. ادریس میگه اگر آشکار بشه کنعان هیچ وقت تو رو نمیبخشه. نصف شب نوین کابوس میبینه و از خواب میپره و شروع میکنه به دعا کردن. اکرم تا صبح نخوابیده و تو حیاط نشسته و به زنش میگه اگه اون آدما دهن باز کنن منو لو میدن و لیلا همه چیزو میفهمه. شاهینده میگه پس چرا اینجا نشستی و برای خودت فلسفه میبافی؟ بلند شو برو یه کاری بکن. من با اینکه زنم به لیلا مسیج تهدید فرستادم. اکرم عصبانی میشه و میگه تو چیکار کردی؟ تو مگه یه مادر نیستی؟ مگه یه مادر میتونه همچین کاری بکنه؟
تو فقط به فکر خودتی. با هم دیگه بحثشون میشه و اکرم وقتی سوار ماشینش میشه عروسک خرگوشی رو میبینه که یه یادداشت داخلشه. توش نوشته اون آتیش خاموش نشده، تو رو هم میسوزونه. به زنش میگه ببین دست از سرم بردار، من میرم همه چی رو به لیلا میگم و ماشین رو روشن میکنه و میره. نوین خوابش رو برای شوهرش تعریف میکنه که دوان داشته خبر میخونده و پدر مادرش رو مقصر دونسته و گفته که شماها منو نابود و بیچاره کردین. منو تو بدن خودم دفن کردین. شما رو مجازات میکنم و تفنگم دستش بوده. بعد از اینکه توران زنش رو آروم میکنه و میره، نوین به کنعان زنگ میزنه و میگه باید بیام باهات صحبت کنم. بعدم به دکتر سهیل پیام میده. رفیق کمیسر میگه اون آدما میخوان با شما صحبت کنن. لیلا میگه بیارینش دادسرا. شاهینده داره دنبال شوهرش میره که طاهر همه چیزو از بالا دیده بوده، میاد مادرش رو سوال و جواب میکنه و دوباره شاهینده دست به سرش میکنه. طاهر که فکر میکنه پدر و مادرش مشکل مالی دارن، به داداش اسمت زنگ میزنه و میگه پیشنهاد کاریتون رو قبول میکنم. داداش اسمت عکس کنعان رو نگاه میکنه و میگه حالا باهات خیلی کارای خوبی داریم. هم دست متین رو میارن داخل اتاق لیلا. مرد میگه من باید باهاتون توافق کنم. چون چیزایی که میخوام بهتون لو بدم عقل از سرتون میپرونه. اون آدما منو زنده نمیذارن. بعضیاشونو میشناسین خانم داستان. لیلا میگه اول بگو ببینم از کی میترسی؟ دکتر سهیل زنگ میزنه به توران و میگه خوشحالم که این تصمیمو گرفتین. نوین خانم پیام دادن که آقا کنعانو میخوان بیارن پیشم. پیداشون نکردم به شما زنگ زدم. توران زنگ میزنه به زنش میگه چی کار داری میکنی؟ نوین میگه اومدم با کنعان صحبت کنم. تحت درمان قرار بگیره. همین الانشم خیلی دیر کردیم. نوین میره پیش پسرش و بهش میگه میدونم اخیراً سوالاتی داری که جوابشو پیدا نمیکنی. ولی من همه چیز رو بهت میگم. تورانم داره به سمت خونه کنعان میره. اکرم وارد دادسرا میشه. لیلا رفیق کمیسر رو صدا میکنه و میگه این مرد میخواد با استفاده از قانون ندامت مجازاتش کمتر بشه و همه چیز رو برامون توضیح میده نه؟ متین رو هم به دادگاه اولیه بفرستین. اکرم همون زمان میاد داخل دادسرا و متین و همدستش رو چپ چپ نگاه میکنه و لیلا میگه بابا برای چی اومدی اینجا؟ بیا بریم داخل. اکرم میگه دخترم برای گفتن حقایق اومدم. همه چیز رو از زبون خودم بشنوی. نوین کم کم با مقدمه چینی به کنعان میگه که ما تو رو به فرزندخوندگی گرفتیم. وقتی بچه بودی خیلی عذاب میکشیدی و ما تو رو پیش دکترها و بیمارستانا بردیم و نتیجه نگرفتیم. بعدش تو رو پیش یه روانپزشک بردیم. اونم بیماری رو تشخیص داد. کنعان میپرسه بیماریم چیه؟ نوین میگه بیماری چند شخصیتی. کنعان تو مریضی، خیلی مریضی، باید درمان بشی. مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. دوست دارم چالش داشته باشیم و نظرت رو بدونم که آیا اکرم تمام حقایق رو به دخترش میگه و فکر میکنی که عکس‌العمل کنعان به جریان فرزندخونه بودنش چی باشه. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.